دیزاین قبل از هر چیزی که متفاوته. دیزاین نقطه مقابل طبیعت، معجزه زمین. تمام حواس درگیر میشن برای شکل دادن به یک اتفاق و به طور کلی یه راه خلاقانه است برای رسیدن به هدف مشخص. تقریبا کل اطراف دور و برم میخوام نگاه بکنم، به نوعی همه چیز با دیزاین درگیر بوده و یه جورایی دیزاین شده است. فکر میکنم در واقع ما تو حرفه خودمون داریم تلاش میکنیم که از دیزاین به نوعی استفاده کنیم برای اینکه یه زندگی بهتری رو ایجاد بکنیم. توی طبیعت همه چی خودش اتفاق میفته بر اساس نظم و سیستمی که خودش داره. انسان هیچ اثری روش نداره روی فرآیندش. و دیزاین نقطه مقابل طبیعته. توی دیزاین انسان همه چی رو داره کنترل میکنه. قبل از این که بخواد در واقع دیزاین رو شروع بکنه، هدف گذاری میکنه، هدفهاش رو اول انتخاب میکنه، بعد برای رسیدن به اون هدفها شروع میکنه دیزاین کردن. اگر فرض رو بر این بگیریم که ادراک ما توسط حواس پنجگانمون اتفاق میفته، مطمئنا حس بینایی نقش پررنگتری در این اتفاق داره، اما میتونیم حس بینایی رو به عنوان اولین ورودی و شاید اگر خیلی بخوایم خاص‌تر بهش نگاه کنیم، ورودی کلاسیک حواس پنجگانه میتونیم در نظر بگیریم. اما واقعیتش اینه که تمام حواس درگیر میشن برای شکل دادن به یک اتفاق طراحی شده و یک اتفاق دیزاین شده. خیلی هم جالبه، میگه که هر آن کس که برای تغییر وضعیت کنونی به یک وضعیت بهتر تلاش میکنه دیزاینره. منم معتقدم بله، دیزاینر کسی که دنبال راه حلی خلاقه برای صورت مسائلی که ما هر روز در زندگیمون باهاش روبرو هستیم. ولی تفاوت رویکرد دیزاینر اینه که از اینو از دریچه انسان بهش نگاه میکنه. یکی از شاخصه‌های دیزاین به نظر من اینه که ایده رو قابل لمس میکنه و از سوی دیگه توی حرفه ما خیلی انسان محوره و به نوعی با کاربر سر کار داره. دیزاین به نظر من قابلیت ساده سازی داره و شاید در مواجهه با هر چیز پیچیده‌ای میتونه به نوعی انقدر اون آروم و ساده و قابل فهم میکنه که حتی شاید دیده نشه. خاطر همینه که خیلی چیزایی که دیزاین عالی دارن الزاماً حتی شاید به خوبی هم دیده نشن. وقتی که ما از کارفرما نیازهای اون رو میخوایم در قالب اینکه سفارش دهنده پروژه به ماست، مطمئنا نتیجه‌ای که داریم از پروژه میگیریم به استفاده مناسب یا جواب مناسب برای مصرف کننده و مخاطب است. به همین دلیل یک دیزاینر حتی فراتر از ورودی هایی که از سمت کارفرما در ارتباط و در خصوص یک پروژه گرفته میشه باید فراتر از اون فکر کنه و شرکت ها یا سازمان ها یا حتی افرادی که خدمات دیزاین نیاز دارن بهتره که اون دیزاینر رو بخشی از وجود تیم خودشون ببینن. به نظر من یه تجربه است، یه تجربه‌ای که میتونه هم تلخ باشه هم شیرین، ولی اونجایی میتونه شیرین تر باشه که در واقع دیزاینر بتونه احساس اینو بکنه که داره نقش آفرینی میکنه. شاید یه دیزاینر توی این حرفه تو فاصله بین فناوری و بازار قرار میگیره. دیزاینر کاری رو انجام میده که برای مخاطبش باشه، نه برای دل خودش. به عنوان مثال زمانی که یه دیزاینر میخواد لوگویی رو طراحی بکنه، اول هدف گذاری میکنه که این لوگو قراره این پیام مشخص رو به این مخاطبان مشخص و از سمت این شرکت مشخص منتقل بکنه و برای یه لوگوی موفق تلاش میکنه که به اون هدفها برسه. میخواد خلاقانه باشه، میخواد نباشه، میخواد رنگی باشه، میخواد نباشه، میخواد متمایز باشه، میخواد نباشه. مهمه که اون هدف رو فقط انجام بده. معتقدم که در آینده خیلی نزدیک همه رشته‌ها دیگه دیوارهای بین رشته از بین میره. ما یک رشته خواهیم داشت به اسم دیزاین که در واقع دیزاین تجربه است، اکسپریانس دیزاین. کلمه دیزاین من خیلی تاکید دارم روش، چون فکر میکنم که متاسفانه
کلمه مترادف فارسیش در حال حاضر که طراحیه به واسطه بار معنایی کنونی که داره محدود میکنه دیزاین رو، محدود میکنه به همون طراحی که در انگلیسی بهش دراینگ هم گفته میشه. درچه من ترجیح میدم دیزاین و دیزاین و دیزاینر رو دیزاینر بنامم به جای طراح و طراحی.